آرزوی جبری یک مقام ارشد طالبان در ولایت غزنی با یک دختر 13 ساله. پاکستان به افغانهایی که تذکره تابعیت داشته باشند اجازه سفر به افغانستان را صادر میکند. به نام خداوند بخشاینده و با عرض سلام بازم به یکی دیگر از ویدیوهای خبری این کانال خوش آمدید. امید است این کانال را لایک و سابسکرایب نمایید. مشروع اخبار. پیک آفتاب در برگه فیسبوکش می نویسد: پاکستان به افغانستانی هایی که تذکره تابعیت داشته باشند اجازه سفر به افغانستان را صادر می کند. مقام های طالبان در گذرگاه مرزی تورخم می گویند که پاکستان توافق کرده که تا فرا رسیدن عید قربان به افغانستانی هایی که دارنده تذکره و کارت هویت باشند اجازه رفتن به افغانستان را صادر می کند. پیک آفتاب. رسانه ها به نقل سید غازی الله هاشمی کمیسار گذرگاه مرزی تورخم گزارش می دهند که پاکستانی ها در تماس نزدیکند تا مشکلات در نقطه صفری را حل نمایند. گفته می شود که پاکستان پس از آن به افغان های اجازه رفتن به افغانستان را داد که یک پیرمرد افغانستانی روز شنبه در مرز خود را در زیر یک لوری انداخت و به زندگی خود پایان داد. حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین افغانستان به این رویداد واکنش نشان داد و از پاکستان خواست که همسایه خوب باشد و به جای وضع محدودیت ها شهروندان افغانستان را کمک کند. آرزو نوبهار در برگه فیسبوکش می نویسد: گروه خوناشام طالب جدا از اینکه روزانه ده ها جنایت جنگی و بشری را در کشور انجام می دهند به دختران نابالغ نیز به دیده شهوت می نگرند. با تازگی حاجی نجیب از دهکده اسفند ولایت غزنی و معاون استخبارات گروه طالبان در این ولایت در بدل 8 لک افغانی به گونه اجباری با دختر 13 ساله غزنیچی ازدواج کرده است. آیا این چهره با دختر 13 ساله سازگار است؟ آیا این خود جنایت و نقض حقوق کودکان نیست؟ دختر 13 ساله که هنوز نوازش پدر و مادر درست تجربه و اما به اجبار به ازدواج تن می دهد. آیا ذره مسلمانی در رگان این طایفه نجس وجود دارد؟ این در حال است که خبرگزاری پیک آفتاب در برگه فیسبوکش نوشته است: ثبت 30 قضیه خودکشی دختران طی 24 ساعت گذشته در کشور. طی 24 ساعت گذشته 30 قضیه خودکشی زنان و دختران در ولسوالی کلفگان ولایت تخار ثبت گردید. پیک آفتاب. منابع محلی در ولایت تخار میگویند که یک دختر نوجوان در مرکز ولسوالی کلفگان ولایت تخار به خاطر مشکلات نوشی از خشونت های خانوادگی خودکشی کرده است. بر اساس گزارشات منابع محلی، این رویداد شب گذشته 12 سرطان در ساحه عقب بازار این ولسوالی واقع گردیده است. طی 24 ساعت گذشته این 30 قضیه خودکشی دختران نوجوان در افغانستان می باشد. از همراهیتان جهان سپاس. وقتتان خوش. الله نگهدارتان.